من امروز میخوام شروع کنم به خواندن یکی از شاهکارهای ادبیات فانتزی، کتاب هابیت. این کتاب داستان ماجراجویی‌های بیلبو بگینز، یک هابیت خونه نشین و ساکت رو روایت میکنه که توسط یک جادوگر به نام گندالف و یک گروه از دورفا به سفری پرخطر و هیجان انگیز دعوت میشه. اونا قصد دارن از یک اژدهای بزرگ به نام اسماک یک گنج بزرگ رو پس بگیرن. تو این سفر بیلبو با دشمنان و دوستای زیادی روبرو میشه و کلی تجربه کسب میکنه که زندگیش رو برای همیشه تغییر میده. پس بیایم با هم همراه باشیم و برای شنیدن و دیدن فصل اول کتاب هابیت آماده شیم. امیدوارم از این ویدیو لذت ببریم و نظراتتون رو توی کامنت برام بنویسین. حالا بیایم فصل اول رو شروع کنیم. در ضمن خاطر جمع باش که یک علامت روی این در بود، همان علامت مرسوم این حرفه، یا همان که زمانی مرسوم بود. عیار جویای کار شرافتمندانه با هیجان فراوان و دستمزد عادلانه. این علامت را معمولاً اینطور تفسیر می‌کنند: اگر دوست داری میتوانی به جای عیار بگویی متخصص شکار گنج. بعضیا اینطور میگویند. برای ما فرقی نمی‌کند. گندالف به ما گفت که یک آقایی با این مشخصات توی این حوالی دنبال کار فوری میگردد و چهارشنبه وقت چای عصرانه ترتیب این قرار ملاقات را اینجا داد. گندالف گفت: البته که علامت آنجاست. خودم علامت را آنجا گذاشتم و تا بخواهی برای این کار دلیل داشتم. از من خواستید که 14مین نفر را برای سفرتان پیدا کنم و من هم آقای بگینز را انتخاب کردم. حالا اگر دلتان خواست بگویید که آدم اشتباه و خانه عوضی را انتخاب کردم و همان 13 نفر بمانید و خطر بز آوردن را به جان بخرید، یا اینکه برگردید سر کار خودتان توی معدن زغالسنگ. شنان با عصبانیت به گلوین روی ترش کرد که دورف سر جای خودش روی صندلی مچاله شد و وقتی بیلبو خواست دهانش را باز کند تا چیزی بپرسد، برگشت و به او چشم‌قره رفت و ابروهای پرپشتش را به رخ کشید تا آنکه بیلبو دهانش را صفر بست. گندالف گفت: تمام شد. دیگر دعوا و مرافعه بس است. من آقای بگینز را انتخاب کردم و این از سرتان هم زیاد است. عیار می‌خواهید؟ این هم عیار. یا وقتی موقعش رسید میشود عیار. جربوزه‌اش خیلی بیشتر از آن است که فکر می‌کنید و خیلی بیشتر از آن است که خودش خیال می‌کند. احتمالاً همه شما آنقدر زنده می‌مانید که از من تشکر بکنید. حالا بیلبو پسرم، یک چراغ بیاور تا این قضیه را کمی روشن کنم. زیر نور چراغی بزرگ با حباب قرمز رنگ تکه پوست نوشته را که کمابیش شباهتی به نقشه داشت روی میز پهن کرد. در جواب پرسش دورفای هیجان زده گفت: این نقشه را ترور رسم کرده پدر بزرگ تورین. نقشه کوه است. تورین پس از نیم نگاهی به آن دلسرد گفت: من کوه و زمینهای دوروبر آن را خوب یادم است و خوب میدانم که سیاه بیشه کجاست و همینطور هم خلنگزار پژمرده، جایی که اژدهایان بزرگ زاد و ولد می‌کردند. بالین گفت: یک اژدها با مرکب قرمز روی کوه نشان کردند، اما اگر روزگاری پامان رسید آنجا، پیدا کردنش بدون این علامت هم کاری ندارد. ساحر گفت: یک نکته که از چشمتان دور مانده و آن ورودی مخفی است. آن نوشته‌های روی آن طرف غرب می‌بینید و همینطور آن دستی که از بالای نوشته‌های روون طرف دیگر به آن اشاره می‌کند. گذرگاه مخفی به تالارهای تحتانی را نشان می‌دهد. تورین گفت: شاید یک زمانی مخفی بوده، ولی از کجا بدانیم که هنوز هم مخفی است؟ اسماگ پیر الان سالهای سال است که در آنجا زندگی می‌کند و لابد تا حالا چم و خم همه آن غارها را یاد گرفته. ممکن است بلد باشد، ولی مطمئنا نتوانسته سالهای سال از آن استفاده کند. چرا؟ چون این گذرگاه خیلی کوچک است. ارتفاع در 1.5 متر و 3 نفر پهلو به پهلو از آن می‌گذرند. این را نوشته‌های رون می‌گوید، ولی اسماک نتوانسته بخزد توی سوراخی با این ابعاد و اندازه، حتی وقتی که اژدهای جوانی بوده. بعد از بلیدن آن همه دورف و آدم‌های دیل هم که دیگر تکلیفش معلوم است. نگاه کنید به نقشه اول این کتاب و این نوشته‌های رون را آنجا ببینید. بیلبو جیرجیر کنان گفت: به نظرم اندازش خیلی هم بزرگ است. داشت به هیجان می‌آمد و دوباره علاقه‌اش جلب شده بود، طوری که فراموش کرد قرار است جلوی زبانش را بگیرد. عاشق نقشه بود و توی تالار خانه‌اش یک نقشه بزرگ از ولایت اطراف را به دیوار زده و روی آن همه جاهای مورد علاقه‌اش را برای پیاده روی با مرکب قرمز علامت گذاشته بود. پرسید: چطور می‌شود به این بزرگی را از چشم کسایی که بیرونند مخفی نگه داشت؟ حالا بگذاریم از اژدها. فراموش نکنید که او فقط یک هابیت کوچولو بود. گندالف گفت: روش زیاد دارد، اما اینکه این یکی را چطور مخفی نگه داشتن تا نریم و نبینیم معلوم نمی شود. از چیزی که روی نقشه نوشته حدس می زنم که یک در بسته است و طوری آن را ساختن که مثل دیواره کوه به نظر برسد. این روش معمول دورف هاست. حق با من است.
اینطور نیست؟ تورین گفت بله کاملا. گندالف ادامه داد در ضمن یادم رفت بگویم که همراه این نقشه یک کلیدم هست، یک کلید کوچک و عجیب. بفرما. گفت و کلیدی از جنس نقره را با استوانه دراز و زبانه‌های پیچیده به تورین تسلیم کرد. مواظبش باش. تورین گفت حتما. و آن را به زنجیر ظریفی که زیر کتش به گردن آویخته بود متصل کرد. حالا انگار جای امیدواری بیشتر می شود. این خبرهای جدید اوضاع را خیلی بهتر می کند. تا اینجا درست نمیدانستیم که می خواهیم چه کار کنیم. خیال داشتیم تا می شود بی سر و صدا و با احتیاط برویم طرف شرق تا برسیم به دریاچه لانگ. بعد از آن تازه دردسر ما شروع می شد. گندالف حرف او را برید. با این شناختی که من راجع به جاده‌های شرق دارم، خیلی قبل از آن تورین بی‌اعتنا به حرف گندالف ادامه داد. از آنجا راهمان را از کنار رودخانه روان ادامه میدادیم تا برسیم به ویرانه‌های دی، شهر قدیمی دره زیر سایه کوه. اما رسیدن به آنجا از دروازه جلویی هیچ چنگی به دل نمیزند. رودخانه درست از وسط دیواره عظیم جنوبی کوه میزند بیرون. اژدها هم همینطور. بیشتر وقتا که اینطور بود، مگر اینکه عادتش عوض شده باشه. گندالف گفت اینطور به جایی نمیرسید مگر اینکه یک جنگجوی قوی همراهتون ببرید، شاید هم یه قهرمان. زور خودم رو زدم که یکی پیدا کنم، ولی آنها توی سرزمین‌های دوردست سرشون به جنگ با هم گرم است و توی این حوالی قهرمانی خیلی کم پیدا میشه. یا راحتتان کنم اصلا پیدا نمیشود. شمشیرهای این دور و اطراف بیشترشان کند است و تبر چیزی است که با آن هیزم خورد میکنن و از سپر به جای گهواره یا سرپوش بشقاب استفاده میکنن. اژدها جماعت هم که آرام و بی دردسر اون دورا هستن. این شد که بنا رو گذاشتم بر عیاری، مخصوصا وقتی که یادم افتاد یک در جانبی هم وجود داره. این هم آقای بیلبو بگینز کوچولوی خودمان، عیار برگزیده و مخصوص. پس بیایید بچسبیم به کار و چند تایی نقشه جفت و جور کنیم. تورین گفت خیلی خوب، پس بنابراین میگذاریم که متخصص عیاری فکر بکر یا پیشنهادی بدهد. با نزاکتی ریشخندآمیز رو کرد به هابیت. بیلبو گفت اول از همه دلم میخواهد کمی بیشتر از قضیه سر در بیاورم. احساس کرد که پاک سراسیمه است و کمی ته دلش میلرزد، اما حالا که تا اینجا پیش رفته بود توکوار عزم جذب کرد که ادامه بده، یعنی از قضیه طلا و اژدها و چیزهایی از این قبیل و اینکه چطور شد طلا از آنجا سر درآورد و این طلا مال کیست و سوالای دیگه. تورین گفت ای داد بیداد، توی باغ نیستی؟ مگر ترانه ای را که خواندیم نشنیدی؟ این همه ساعت داشتیم راجع به چی حرف میزدیم؟ بیلبو با لجاجت گفت ولی با این حال دلم میخواد سرراست و واضح بدانم. و قیافه کاسبکارانه به خودش گرفت و نهایت تلاش خودش رو کرد تا عاقل و حسابگر و کارکشته و شایسته و تعریف و تمجیدهای گندالف به نظر برسه. همینطور دلم میخواد از خطرات، ضرر و زیان، وقتی که باید صرف کار کرد و اجرت و پاداش خبر داشته باشم و حالا تا آخر ببینیم چی میشه. و از این حرفا منظورش این بود از این نمد چه کلاهی نصیب من میشود و اینکه زنده و سالم برمیگردم یا نه. تورین گفت باشد، خیلی خوب. مدت‌ها پیش در زمان پدر بزرگم ترور، خانواده من از نواحی دوردست شمال بیرون رانده شدند و با همه ثروت و لوازم خودشان برگشتند به این کوهی که روی نقشه دیدید. این کوه را یکی از اجداد دورم به اسم تراین پیر پیدا کرده بود، اما این بار آنها دست به حفاری معدن و کندن و نقب زدن و تالارهای بزرگتر و کارگاه‌های عظیمتر به وجود آوردند. به علاوه خیال می‌کنم کلی هم طلا پیدا کردند و همینطور مقدار زیادی جواهر. به هر حال بیش از حد و حساب ثروتمند و مشهور شدند و پدر بزرگ من دوباره پادشاه زیر کوه شد و آدم‌های فانی او را حرمت و تکریم می‌کردند. آدم‌هایی که اهل جنوب بودند و کم کم در مسیر رودخانه روان تا سرحد دره زیر سایه کوه، یعنی تا قسمت‌های بالای این رودخانه بالا آمده بودند. آدم‌ها در آن روزگار شهر با نشاط دیر را آنجا بنا کردند. پادشاهان دنبال فلزکاران ما می‌فرستادند و کسانی را که حتی مهارتشان خیلی زیاد نبود سخاوتمندانه پاداش میدادند. پدران با خواهش و تمنا از ما میخواستند که پسرانشان را به شاگردی قبول کنیم و اجرتمان را با دست و دلبازی میپرداختند. مخصوصا لحاظ آذوقه وضعمان رو به راه بود.
و مجبور نبودیم خودمان را برای کاشتن یا پیدا کردن آن به دردسر بیاندازیم. روی هم رفته روزگار خوبی برای ما بود. فقیرترین ما آنقدر پول توی دست و بالش بود که خرج کند و قرض بدهد و فراغت این که فقط برای سرگرمی چیزهای زیادی بسازد. حالا سوای آن بازیچه‌های قشنگ و جادویی که لنگه آنها در این روز و روزگار توی دنیا پیدا نمیشه. اینطور شد که تالارهای پدر بزرگ من پر شد از نشاطهای خانوادگی و جواهر و پیکره‌های ساخته از سنگ و ساغر و بازار اسباب بازی‌های دل در شمال مایه اعجاز بود. شکی نیست که همین موضوع اژدها را کشاند آنجا. میدانی که اژدها جماعت از آدم‌ها و الف‌ها و دورف‌ها، یعنی از هر جا که دستشان برسد طلا و جواهر می‌دزدند و تا زنده اند مشغول پاییدن غنایم خودشانند و هیچ وقت راه لذت بردن از یک حلقه برنجی این گنجینه را هم بلد نیستند. راستش را بخوای اصلا کار هنری خوب را از کار بد تشخیص نمیدن، هرچند معمولا خوب در جریان قیمت بازار هستند و اژدها جماعت عرضه درست کردن هیچ چیز را ندارد، حتی تعمیر فلس لق زره خودشان. در آن روزگار یک عالمه اژدها توی شمال زندگی می‌کردند و با فرار دورف‌ها به جنوب یا کشته شدن آنها با آن همه ویرانی و خرابی که اژدها جماعت را میندازند، طوری که وضع روز به روز بدتر می شود. احتمالاً طلا داشت آن بالاها کمیاب می شد. در آن روزگار مخصوصاً یک اژدهای خیلی خیلی حریص و قوی و شرور بود به اسم اسماک. یک روز اسماک پر گرفت و پرواز کرد و آمد جنوب. اولین چیزی که ما از او شنیدیم صدایی بود شبیه صدای تندباد. خب دوستان، ویدیو امروز ما به پایان رسید، اما این داستان هیجان انگیز ادامه داره. پس ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین و با صدای منم همراه شده باشین. سایر قسمت‌های فصل یکم تو همین پلیلیست گذاشته میشه. اگه نظر یا پیشنهادی دارین خوشحال میشم توی کامنت بگین. همچنین اگه ویدیو خوشتون اومده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنین و روی دکمه سابسکرایب بزنین و اگه دوست داشتین زنگوله هم بزنین تا به محض اینکه ویدیو جدید منتشر میشه متوجه شید و با هم ادامه داستانو ببینید. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.